درود دوستان، وقتتون بخیر. داستانی که میخوام براتون نقل کنم داستان بسیار زیبا و شنیدنی اشتر و جیدا و ماجرایی که براشون اتفاق میافته است که از داستانهای زیبای بهارستان جامی است. امیدوارم که بپسندید و با لایک ها و سابسکرایب از ما حمایت کنید. ممنون. جوانی با کمال ادب به اشتر ملقب بر دختری جمیله از مهتران قبیله جیدا نام عاشق شد و رابطه وداد و قاعده اتحاد میان ایشان محکم گشت. آن راز را از نزدیک و دور می پوشیدند و در اختفای آن حسب المقدور می کوشیدند. اما به حکم آن که گفتند عشق سری است که گفتن نتوان، به 200 پرده نهفتن نتوان، عاقبت راز ایشان به روی روز افتاد و سر ایشان از نشیمن کمون به انجمن برون آمد. میان دو قوم ایشان جنگ ها انگیخته شد و خون ها ریخته گشت. قوم جیدا خیمه تبطن از آن دیار برکندند و بار اقامت به دیار دیگر افکندند. چون شداید فراق متمادی شد و دوایی اشتیاق متقاضی گشت، روزی اشتر با یکی از دوستان خود گفت: هیچ توانی که با من بیایی و مرا در زیارت جیدا مددگاری نمایی که جان من در آرزوی وی به لب رسیدی و روز من در مفارقت او به شب انجامیده. گفت: سمعا و طاعتا، هر چه گویی بندم و هر چه فرمایی به آن شتابنده. هر دو برخاستند و راحله ها بیاراستند. یک روز و یک شب و یک روز دیگر تا شب راه بریدند تا شب را به آن دیار رسیدند. در شعب کوهی نزدیک به آن قوم فرود آمدند و راحله ها را بخوابانیدند. اشتر آن دوست را گفت: برخیز و اشتر گم شده را سراغ کنان به این قبیله بگذر و با هیچ کس نام مبر مگر با کنیزکی فلان نام که رای گوسفندان و محرم رازهای پنهان وی است. سلام من به او برسان و از وی خبر جیدا پرس و موضع فرود آمدن ما او را نشان ده. آن دوست گوید: من برخاستم و به آن قبیله در آمدم. اول کسی که مرا پیش آمد آن کنیزک بود. سلام اشتر رسانیدم و حال جیدا پرسیدم. گفت: شوهر وی بر وی تنگ گرفته است و در محافظت وی آنچه ممکن است به جای می آورد. اما موعد شما آن درختان است که در عقب فلان پشته است. باید که وقت نماز خفتن را آنجا باشید. من زود برگشتم و آن خبر را به اشتر رسانیدم. هر دو برخاستیم و آهسته راحله ها را می کشیدیم تا وقت موعود را به موعد معهود رسیدیم. بودیم در انتظار با گریه و آه، بنشسته به راه یار که از ره ناگاه آواز هلی و بانگ خلخال آمد. یعنی خیزید که آمد آن 14 ماه. اشتر از جای بجست و استقبال کرد و سلام گفت و دست بوسید. من روی از ایشان برتافتم و به جانب دیگر شتافتم. مرا آواز دادند که بیا. هیچ ناشایستی در میان نیست و جز گفتگوی بر زبان نی. من باز آمدم و هر دو بنشستند و با هم سخنان از گذشته و آینده در پیوستند. در آخر اشتر گفت که امشب چشم آن دارم که با من باشی و چهره امید مرا به ناخن مفارقت نخراشی. جیدا گفت: لا والله، این به هیچ گونه میسر نیست و کاری بر من از این دشوارتر نی. میخواهی که باز آن واقعه های پیشین پیش آید و گردش ایام به تازگی ابواب شدائد آلام بر من بگشاید؟ اشتر گفت: والله که تو را نمیگذارم و دست از دامنت نمیدارم. هرچه آید گو بیای و هرچه خواهد گو بشو. جیدا گفت: این دوست تو طاقتان دارد که هرچه میگویم به جای آورد؟ من برخاستم و گفتم: هرچه تو گویی چنان کنم و 1000 منت به جان خود نهم
و اگرچه جان من در سر آن رود. پس جامه‌های خود را بیرون کرد و گفت این بپوش و جامه‌های خود را به من ده. پس گفت برخیز و به خیمه من درآی و در پس پرده نشین. شوهر من خواهد آمد و قدحی شیر خواهد آورد و خواهد گفت این شام توست، بستان. تو در گرفتن آن تعجیل مکن و اندک تعللی پیش گیر. آن را به دست تو خواهد داد یا بر زمین خواهد نهاد و خواهد رفت تا بامداد دیگر نخواهد آمد. هرچه گفت چنان کردم. چون شوهر وی قدح شیر آورد، من ناز دراز در پیش گرفتم. وی خواست که بر زمین نهد و من خواستم که از دست وی بستانم. دست من بر قدح آمد و سرنگون شد و شیرها بریخت. در غضب شد و گفت این با من ستیزه می کند و دست دراز کرد و از آن خانه تازیانی از چرم گاو گوزن از پشت گردن تا پشت دم بریدی و به زور سرپنجه شدت و جلادت بر هم پیچیده، در ستبری نمونه افعی، در درازی قرینه ثعبان، بود تصویر مار صنعت او، لوح تصویر او تن عریان. برداشت و پشت مرا چون شکم طبل برهنه ساخت و چون طبال روز جنگ به ضربات متعاقب و نفرات متوالی بنواخت. نه مرا زهره فریاد که می ترسیدم که آواز مرا بداند و نه طاقت صبر که می اندیشیدم که پوست بر من بدراند. بران شدم که برخیزم و به خنجر حنجره او ببرم و خون او بریزم. باز گفتم فتنه ها به پای خواهد شد که نشاندن آن از دست هیچ کس نیاید. صبر کردم. مادر و خواهر وی آگاه شدند و مرا از دست او کشیدند. وی را بیرون بردند. ساعتی بر نیامد که مادر جیدا در آمد. بر گمان آن که من جیدایم، من به گریه در آمدم و ناله برداشتم و جامه در سر کشیدم و پشت بر وی کردم. گفت ای دختر، از خدا بترس و کاری که خلاف طبع شوهر است پیش مگیر، که یک موی از شوهر تو خوشتر از 1000 اشتر. اشتر خود کیست که تو از برای وی محنت کشی یا این شرر بد چشی؟ پس برخاست و گفت خواهر تو را خواهم فرستاد تا امشب دمساز و همراز تو باشد و برفت. بعد از ساعتی خواهر جیدا آمد و گریه برگرفت و بر زننده من دعای بد کرد. به او سخن نگفتم. در پهلوی من بخفت. چون قرار گرفت دست دراز کردم و دهان وی را سخت بگرفتم و گفتم اینک خواهر تو با اشتر است و من به جای او این همه محنت کشیدم. این را پوشیده دار، اگر نه هم شما فضیحت میشوید و هم من. اول وحشت تمام به وی راه یافت و آخر آن وحشت به مانست بدل شد و تا صبح آن قصه را میگفت و میخندید. چون صبح بدمید جیدا در آمد. چون ما را با هم بدید بترسید. گفت وی حک، این کیست پهلوی تو؟ گفتم خواهر تو و این نیک خواهری است مر تو را. پس گفت که وی اینجا چون افتاد؟ گفتم این را از وی پرس که فرصت تنگ است. جامه خود برگرفتم و به اشتر پیوستم. هر دو سوار شدیم و در راه در آمدیم. در اثنای راه این قصیده را به وی بگفتم. پشت مرا بگشاد و جراحت‌های تازیانه را بدید و عذرخواهی بسیار کرد و گفت حکما گفتند یار از برای روز محنت باید، وگرنه روز راحت یار کم نیاید. دلا گر آیدت روز غمی پیش، چو یاری باشدت غمخوار غم نیست. برای روز محنت یار باید، وگرنه روز راحت یار کم نیست. امیدوارم که این داستان رو بپسندید و اگر متن این داستان برای شما یه خورده سنگین و پیچیده بود، در قسمت دیسکریپشن متن ساده شدهش رو هم گذاشتم.
متشکرم و وقت شما بخیر.